والله لا یسکن دمی، به خدا قسم خون من آرام نمیگیرد حتی یبعث الله المهدی، تا زمانی که مهدی ظهور کند، مبعوث بشود برای انتقام، برای از بین بردن ریشه ظلم، برای گستراندن عدل روی زمین. ببینید این حرف ابا عبدالله الحسین، خون من آرام نمیگیره تا وقتی که مهدی من ظهور بکنه. این رو روز عاشورا به امام سجاد علیه السلام میفرماید. شما الان در متن همین لا یسکن دمی هستید. شما مصداق اون آرام نگرفتن خون ابا عبدالله الحسین تا ظهور هستید. ارتباطش با امام زمان ارواحنا له الفدا چیه؟ معلومه که این عدم آرامش و بیقراری دلها، اینها باید تا زمان ظهور ادامه پیدا کنه. این خون ابا عبدالله الحسینه که آرام نمیگیره، شما رو ملتهب کرده. خود حضرت فرمود تا لحظه ظهور خون من آرام نخواهد گرفت و شما همون غلغله‌ای هستید که در خون ابا عبدالله الحسین هست تا ظهور. حالا من از شما میپرسم، خون ابا عبدالله الحسین خودش فرمود آرام نمیگیره تا ظهور. حالا بفرمایید هر لحظه به ظهور نزدیک میشیم، آیا طبیعی نیست این ناآرامی بیشتر بشود، به اوج برسد، این انقلاب دلها تحول بیشتری نشان بدهد؟ این جمعیت را ایجاد کرده است. آیا این نشانش نیست که این دلها رو متحول کرده؟ آفرین به شما در این التهاب ابا عبدالله الحسین، خون ابا عبدالله الحسین قرار گرفتی در شعاعش. اگر دیروزی کسی عزاداری نمی کرد، یه روز دیگه حالشو داشت عزاداری می کرد، ای بدک نبود، بالاخره آدم یه روز حال داره یه روز حال نداره. ولی من برای اولین بار در این 10-15 سال تو 40 دارم این مطلب رو عرض می کنم. امروز اگر کسی با این 40 متحول نشه، علامت خطره ها. این التهاب معنا داره. حالا اونایی که نتونستن امسال بیان، نمیدونم بیان لب مرزها، در شهرها، در استقبال از شما خودی نشان بدن. نمیتونه کسی آرام بگیره، به 40 نمیشه بی تفاوت بود. این التهاب عادی نیست. شما مصداق اون آرام نگرفتن خون ابا عبدالله الحسین تا ظهور هستید و شما همون غلغله‌ای هستید که در خون ابا عبدالله الحسین هست. و بعد این 40 نصرت به جوش میاد، ناصران حسین به خروش میان. اینجا مرکز مقاومت است.